caspianwave.com. که باز برم جیگوری خب من میرم میدونگاهی میگن اون یه نفر یه خروس کابلی آورده خروس لاره اون میبرم میندازم به جونش که دخلشو بیاره شکلتو برم خداحافظ منور خداحافظ قدم ما رفتیم بابا اون رفت دنبال کارش مادر جون تا اون میاد ما بریم تو رودخونه آبتنی کنیم بوده بریم رختمونو دراریم یالا بیدار آره برو جلو ببینم کاره برو بابا برو جلو بپر ببینم برو اون چیز ببینم برو ببینم اوه تو هم دیگه بس
باید یه خیلی چشمم مادر از قصه که نرفتم مادر جون عیبی نداره تو که اینقدر ترسو نبودی نکن نفسم بخیرم نکن محسن جون محسن مگه خوبه آره بشین دیگه مادر مرد اومد جانمی بگیرش چی شده محسن؟ چی شده محسن؟ چرا گریه میکنی؟ مادرم مادرم فایده ندارم
طفلک نفس. غم آخرت باشه. عزتت زیاد نشد. ستار میدونه؟ نه هنو نه. قرار امرو از زندون آزاد بشه. طفلک آرزوی اینو داشت که وقتی از زندون میاد بیرون با خواهرش بره موضع داود. وا ویلا چه مصیبتی. خدا خودش بخیر کنه. اگه ستار بفهمه دیوونه میشه. با اجازه. ببینم باید ستار چی شده مشتی خدا بعد نده. باید نبینی ستار خان. الحمدلله از زندون مرخص شدی. آره هم بعد 3 سال میخوام ببینم یه لوتو پسر نبود که تو در زندون بیا. از گل رود خجالت میکشیم بالا. این عمم نبود. ببینم چی شد؟ اتفاقی افتاده؟ برم ببینم چه خاکی به سرم شده. نه برو کنم بینم. امیدوارم غم آخرتون باشه. قدر مادر حسین بچه منور خدای تو خودت رحم کن. چی قدم؟ چی؟ منور کمربند مادر رو میزن. محسن چی تا من برگردم بذاری قصه بخورم 2 روزه میام. آخه یه دفعه چطور؟ یه دفعه نیست کار داشتم موندم تا 7 تموم بشه اون وقت برم. بابا پس عاشورا اینجا نیستی؟ برو به نهارت برسام چی مجلس مردمه. محسن میدونی یه بچه نباست به این چیزا دست بزنه. من میدونم کجا میری بابا. اگه گیرش آوردی اونو گیرش گرا. من نمیخوام کسی رو بکشم بابا جون. برو بذار سر جاش. اون مادر زد بابا. اون محسن مادر برو به سر جاش تا کفرمو بالا نیوردی. برو برو محسن.
محسن داییت اومده. محسن اینجاست رئیس ستار. پس داییت هم میاد پیش تو. بگه همیشه پیشت میمونه. هیچ وقت هم نمیذاره تنها بمونی. هیچ وقت هم کویت نمیره. اصلا همیشه رئیس ستار اونم سیبیل داشت. همونی که مادرم رو کشت. خیلی سیبیل دارن و لوتی هم هستن. خب ببینم بابا جون، بابات کجاست؟ اینو داد بدم بهت. پیرن محرمه. گفت بدیش به من؟ آره. خودش کو؟ رفت مسافرت. اون که گفت غروب میره. ایش نمیفهمم. پاک خنگ شدم. رفته اونو بکشه. کیو؟ من میشناختش؟ آره. از کجا میشناختش؟ بابا میگفت کمربند و لنگوی کمربند خودشه. میگفت صاحبشو میشناسه. کمربند لب رودخونه افتاده. من پیداش کردم، اما بابام گفت به کسی نگم. مادر گفته بود اگه از کویت بیای منو میبری بودکولا، سوار چرخ و فلک شم، سوار اون مرغابی قرمزه. این دفعه محسن، این دفعه که برگشتم حتما میبرم. اگه نبری؟ نامرداش نمیبرم. بریم دوتایی سوار اون مرغابی قرمزه بشیم. مرغابی قرمزه مال منه. تو باید سوار از سفیده بشی و عین سرخپوست شیهه بکشی. عین سرخپوست شیهه بکشی. شرط میبندم که هنو نرسیده باشه. خدا از زمونه دوشت و این دور باشه رحیم آقا یه دست خود منداری جون هرچی مرده. ماشین ابرم آقا بالا اومد بچه یارو بیشتر وقت نداریم. اکبری جگه اصلا سیره باشین یالا اصلا اشتاکونه آورو منشی بریم خیلی تو که بردیم نردیم یالا کمکش کن دلش مسترم کجا رانجای با صفایه آقا نفسیره فرمایی نفسه فرمایش میکنه. دوغ بده خدمت آقا دوغای خودمون بیتر دوتا آره زنده باش رحیم، خوب بشته خودش ما میتونی برگردی تهران. قربون دست شما. چرا اومدی؟ به برمایه باز از اول به میگفتی باز چی میری سفر. این به خودم مربوطه، انگار باز به منم مربوط باشه. قدر چرا بهم نگفتی میشناسیشون؟ یه رفیق وسطی، یه رفیق وسطی یه خون. پس رفیق بی رفیق. تو برگرد تهران ستار، من میخوام بیام. مسترتو شد پسر، عروسی که نمیریم. شاید تو رفتنش اصلا برگشتنی نباشه. تو تازه از پلفتونی اومدی بیرون، تازه آفتابو دیدی. 3 سالت سوز رفت بسته دیگه، باقی نفستو داشته باش. واسه چی؟ نه من از قش در نیومده. من کسی رو ندارم واسش بمونم قدم. اما تو محسنه داری. برو ستار، من نمیرم. تو جایی که حقت نیست پا نذاری بهتره. حق تو حق منم هست. تو رفیق منی. صحبت رفیق بازی نی مرد، صحبت تقاسه. اون زن من بود ستار، اما خواهر منم بود. تو فقط شوهرام جیم نیستی قدم، رفیق منی. اما یادت نره اون معصوم، اون خدا بیاموز خواهر منم بود.
یادت چقدر دوستش داشتم قدم. دلم میخواست 10 سال از عمر من میسوخت و 10 روز اون بیشتر زنده بمونه. پس اینقدر زن من نگو. اگه زن تو رو کشتن، خواهر منم کشتن. چرا نمیفهمی مرد؟ چرا نمیذاری این دهن لامصبو ببندم؟ صحبت کشته شدن نیست، صحبت ناموسه. ستا صحبت ناموسه. چرا میخوای وادارم کنی اون که نباست بگم به زبون بیارم؟ اینو بفهم مرد. پیش از اینکه منور رو بکشنش بی سیرتش کردم. ناموس من و ستا. یا کار منی باشه. حالا فهمیدی؟ حالا دیگه برگرد. حق منه که دنبال کارو بگیرم. تو برگرد. برشتا قلم. میدونم چی هستی، میدونم تیرت خطا نمیره، اما اگه میخوای منو برگردونی باز نشه منو برگردونی. فقط راش اینه، یا بذار باهات بیام یا سینمو سوراخ. یا بزن قدم. مسافرهای کاشون هاشم آباد سوار شد. مسافرهای کاشون هاشم آباد سوار شد. مسافرهای کاشون هاشم آباد سوار شد. آقا میخوام بریم. ربیو. اگه میخوای جا نمونیم باز زودتر سوار شیم ستا. نبود کرد. اسمش هاشم. چند سال پیش اون کمربند و با دسته خودم به کمرش بستم. شنیدم منور این آخر سری ها موهاشو بلند کرده. نه آره خوشگل شده بود. آره هاشم میبینم کجاست؟ نیستش. خونشه؟ نه رفته هموم نایب علی. بگو یه خورده آب خوردم بیا. عافیت به شاشم کن.
کی معرفت تو حالا میام حالا نالوتی چشام به دروازه شهر سیاه شد تا را برسی و ببینمت هی نامه هی نامه هی نامه آهای شربت واسه مسافرمون حالا که اومدی خوش اومدی خوش اومدی خوش اومدی ششم کف پات دلمو روشن کردی چطور؟ چیه قدم؟ زیاد آفتاب خوردی؟ چه اتفاقی افتاده؟ زنمو کشتن. کشتن؟ کی؟ چرا ساکتی؟ حرف بزن پرسیدم کی قدم؟ چرا کشتنش؟ دلت بتکون مرد میکشتم آروم بگی ستار آروم بگی سینه شو چه شده مرد؟ تو کی هستی؟ کی هستی؟ این کیه قدم؟ اون برادر منوره. خب واسه چی میخواستی منو بکشی؟ برادر منور اون خیال میکرد تو منور رو کشتی. نه چرا باید من منور رو بکشم؟ اینو میشناسی هاشم؟ مال من به کمرمه، این مال توه، یادگار رفاقتمونه. من این کمربند و بالای جسد زنم پیدا کردم. خب هاشم یادگار رفاقتمونو به کی داده بودی؟ بده جون بابا بده کمربند بده دیگه بابا اذیتمون نکن. نمیشه نظر آخه مگه چطور میشه؟ 2 روزی رو که میرم تهران میخوام باهاش پوز بدم شست بگیرم. خیلی خوب نوکرتم. قربونه بابا برم. بیا من به کی بخشیدی هاشم؟ گمش کردم آره گمش کردم. باشه هاشم باشه، پس یه کاری بکن پیداش کنی. واسه اینکه کسی که کمربند تو رو دزدیده همونه که زن منو کشته. بهتره پیداش کنی. شایدم من و ستار زودتر از تو پیداش کردیم. بریم ستار. کرنشین بابا کرنشین بابا کرنشین تمام خوشگلار. جانم آقا جان، ماشین نداریم آقا جان، ماشین برای تهرون نداریم تصدقت برم. برو جانم برو فردا بیا. تو تنها گاراژ داره این شهری؟ فرمایشی داری آقا جان؟ فرمایشی داری تصدقت برم؟ میخوایم ببینیم تو این 10 روزه کیا از این شهر بیرون رفتن و برگشتن. من چه میدونم آقا جان، من چه میدونم تصدقت برم. برو جانم برو تصدقت برم، شکل تو برم، برو دنبال شر نگرد. وای بهتره چه آوشه بدی واسه خودت خوبه. آخه
جوابشو میدی یا نه؟ جوابشو میدم، نوکرشم هستم آقا جان. میدم تصدقت برم. چرا عصبانی شدی؟ میدم قربون اون زبون خوشت برم. ای بر پدر هرچی مشتری بد و بی خیر برکت لعنت. ببخشید با شما نبودم. کجا از این اسامی مسافره؟ آها اینجا. جمعش کنی. مگه میشه روزخونی رو جمع کنی؟ تو چی داری میگی؟ حقو. آهای حسین جواهر بگو اون بیرق سردارم بردارم. اینجا جای روزخونی نیست. تو این خونه یه مسیحت کار هست. مسیحت؟ نظر یه نفر کشته. نظر؟ کیو؟ زن قدم. قدم؟ خودش اینو میدونی؟ هنوز نه، اما واسه دونستنش اومده اینجا. اینجاست. آقا بلی. حسین تویی؟ بلی. تازگی تهران بودی؟ بلی. واکن چی؟ یعنی چی؟ بیا ببخشید ممکنه سینتون ببینم؟ بیا بابا. یعنی چی؟ من دیوونم یا اینا سر نمیاد؟ خیلی ممنون. برو به سلامت. خوش آمدی پسر جان. بذارش تو این کشوی میز. برو ببینم بابا جان. گریشیم بابا گریشیم بابا گریشیم. به جانم آقا جان. تصدقت برم بازم برگشتی. مگه کاری داری آقا جان؟ راست شو بگو، تو آدرس تمام مسافرات رو داده بودی؟ بله که داده بودم آقا جان. چرا تو اون آدرسایی که داده بودی اون کسی که ما میخوایمش نبود؟ چی کار کنم جانم؟ حالا اگه میخوای خودم رو به دار بزنم تصدقت برم؟
میخوام بفهمم به جز مسافرای تو کیا از شهر بیرون رفتن و باز برگشتن. فقط همین آقا جان. عجب سوالی میکنی تصدقت برم. من چه میدونم کیا رفتن و کیا برگشتن. شکلتو برم تصدقت برم. برو پی شهر نگرد. برو جونم. برو بذار به کارمون برسیم. برو ده برو ببینم آقا ای وایس جان. ببینم. چرا اینقدر تو میری؟ بهتره واسه خودت دردسر درست نکنی. جوابش میدی یا نه؟ آره تصدقت برم. آره آقا جان. سوای مادمان نظر پسر هاشمه که با کامیون خودشون میره و میاد. گاهی وقتا رفیقاشم همراهش میرن. پسر باش برو بالا پشت اون خواب منو بنداز ببینم. الان میتونی تو قهوه‌خونه کاظم سیاه پیداش کنی. آقا این آسته بره این آسته بیان که داروغه بو نبره. از جای کلیپ خبردار نشه. نفهمه اون پیش کیه. کلیدو قایم کردی؟ آره خیارت تخ باشه. ببینم کسی که بویی نبود. نه حضرت داروغه. تبال فدایت شبا. بزن تبلو امیر شب. بله حضرت داروغه. کلید خزانه ما گم شده. الان پیداش میکنم حضرت داروغه. امیر شب. حضرت داروغه. یلا مطاع امر داروغه. آقا ناتوانه. آره ناتوانه بیشین. آقا مهربانه. آره مهربانه. آقا نوجوانه. آها نوجوانه. آقا بی زبانه. آها بی زبانه. حضرت داروغه امیر شب. جستم دزد نابکارو. کیست دست نابکار؟ کیست دزد نابکار؟ داروغه نابکار. خب ما رو رنگ یا بعد نمایش فرمایش. نه فرمایش. چطور شد؟ نفهمیدم. همچی خوب ملتفت قضایان نشدم امیر شب. امیر شب. حضرت داروغه. آقایون طلبی دارن ها؟ بله نکن بابا. میگم این کارا نکن دیگه. اون رو ما بالا نیر میگم دوست ندارم بزنی تو سینم. جا میگم چستار ضعیف کش پیدات کردم. خودشه. چیه خودشه؟ کجا؟ دستم بدون منت پدر. میکشه. اون میخواد منو بکشه. چرا موهاتت برده پدر؟ میخواد منو بکشه. ببرون چشمای حیزتو تو چشم من سل نزن. ولی پدر اون خودشه پدر. اون میخواد. شو آهای لوتی پسر نزا در خونه رو بشکنم و بیام تو. در خونه یه مرد همیشه بازه. بازش کن. ولی آخه گفتم بازش کن. وا نمیکنم. باشه وا نکنم. خودمون بازش میکنیم. یا حق.
پیش اومدی قدم؟ دور و غریبه بار وایسادی؟ هاشم، من اون آدمو که میخواستم پیدا کردم. میدونم. حالا میخوام ببرمش. ازش بگذر قدم. میخوام ببرمش هاشم. بندازش بیرون. بهش بگو من پسرتم. همیش کن که باشتم قرصه. باشه ببرش. این کارو نکن هاشم. ببرش قدم. مگه شما کی هستی؟ مگه رفاقت شما چیه که همش به خاطر اون روی زندگی آدمای دیگه معامله میکنین؟ خیال کردین همه آدما، همه زندگی ها، همه آرزوها یه مش آشغال و رفاقت شما یه تیکه جواهر؟ تا کی میخواین آدما رو به پای این رفاقت به هم ببخشین؟ تا کی؟ ببرش قدم. نه. اون بچه توی هاشم، تنها پسر توی. بگیرش. قدم. یه روزی یه چیزی به هم بدهکار بودی. یادت هست؟ چی هاشم؟ جونتو. یه دفعه من جونتو خریدم. حالا به جاش چی میخوای هاشم؟ جون پسرمو قدم. نه زیاده. پس یه کاری بکن. اقلا حرمت خونه منو نگه دار. تو خونه من نگیرش. من خودم آخر شب میفرستمش تکیه. از اونجا ببرش. باشه هاشم. هاشم، بهش بگو چاوشو بذاره پر کمرش. نمیخوام وقتی منو میبینه دستش خالی باشه. کیه؟ یه نفر کارتون داره. کی هست؟ سلام. سلام. تنهایی؟ خیلی وقته. قدم کاش میذاشتی منم باز. به رونم اومده. مهمون اومده. میدونستم میاد. بالاخره میدونستم یکی میاد. ستار. آره میدونستم هاشم جواب میکنه و پیغام میفرسته. چرا آرومی؟ بهش بگو که با سوغاتی ببریم. اینجام که سوای پیرن خونه یه نامد چیز دیگه گیر نمیاد. نه پس بهش بگو که گیر نمیاد. ستار میخوام باش حرف بزنم. باشه حرف بزن دیگه. اما بهش بگو گیر نمیاد. هاشم میدونه که اومدی اینجا. زود میرم از اینجا. بیشین. اومدم سر سلامتی. دلم میخواد که نمیدونم چی بگم، اما راستی شریک غمتم. چند سال منتظر بودم ببینمت، اما بعد چند سال اینطوری. چرا باید اینطوری باشه؟ دنیا اینطوریه. هیچ حساب و کتابی نداره جواهر. مثل رفتن تو که هیچ حساب و کتابی نداشت. تو میگفتی
منو میخوای اما رفتی. هاشم رفیق من بود. اما منم. هاشم رفیق من بود زن، اونم تو رو میخواست. بعد از زن اولش که مرد دلش به هیچ کی گرم نشد. اون رفیق من بود. شب تکیه نرو. باز خاطر کی نمیگی؟ من یا هاشم؟ کدوممون؟ هیچ کدوم. واسه پسرت. شنیدم یه پسر داری. واسه اون میگم اگه امشب بری یا اون واسه همیشه یتیم میشه یا عمری باید سرش پایین باشه که یه روز کله سر باباشو کشیدن سر دار. اون طاقت هیچ کدومو نداره قدم. من باز برم. ولی آخه من باز برم. قدم تو این شهر تنهایی، تو یه شهر که همه پشت هاشمن، تو یه مرد تنهایی. یه مرد وقتی مرده که تنها باشه. سلیم منتظر شماست قربان. کجا؟ دم کفشکنی. جان به من بگو ببینم بچه میرزا سلمون فالگیر، به من راست بگو. نظر چطور اون زن رو کشت؟ با کمربند. چطوری؟ یعنی میخواست بکشدش؟ یعنی نامردونه قصد داشت یه زن رو بکشه؟ بگو! نه والا اون نمیخواست اینطوری بشه. یهو کمربند خورد به گیریچکاش. برو گم شو. کجا هستی برج؟
جو باشی پیدات میکنم. میدونستم خودت میای. یه دفعه دیگه هم اومده بودم. آره یادم هاشم. همون دفعه واسه خاطر من اومده بودی. واسه من فرقی نداره. این دفعه واسه یه عزیز تیغ تو دستمه. بگو ببینم هاشم، اگه تیغ تو زیر جلوی من بود چی کار میکردی؟ نمیدونم. شاید ازت میخواستم که از جون پسرم بگذری. اما حالا این تیغ تو دست منه. ما دیگه بی‌صاف شدیم. از این به بعد هر دش بیارم اجلش بسته است. اینو بهش بگو. دست خالی اومدی؟ ستار بهت گفتم که اونی که تو تکه بود هاشم بود. ما کسی رو که منور رو کشته میخوایم. به چه جواب نمیخوره؟ نمیخوره مگه زوره؟ میترسم وقتی همونو گیرش بیاری به چشم آب نمیخوره. گیرش میاریم ستار، گیرش میاریم. حواسا جمع هاشم خان نفهم. فقط باز ضربه نیستشون کنیم تا نظر خلاص. دارم میام. کجاست؟ کی؟ نظر کجا؟ زوم بکن. والا من نمیدونم. کجاست؟ من نمیدونم. دارم خفه میشم. بگو بلم کن. محله آسیاب خرابه. پیش آفاق. خونه آفاق. هناسابه. هناسابه. خب پیداش میکنم. بریم سراغش. خب که چی؟ هر دفعه سرداری جده رو میدیدمش یه راست میای اینجا. عشق عاشقی توف بگوره پدرش که خشتشو گذاشت. هری هری عوض این حرفایی چه قایمم کن. خیلی خوب را بیا بریم. لعنت به تو که تو تمام شهر منو سر زبونه انداختی. تاف به این روزگار با یکی راه با یکی هم مثل من بیراه. هر کی منو خواست بگو نایدمه. میدونم بگی درم از تو قلف کن. قلفش کن. سلام. بسم الله. بینم خانم جون خیال نمی کنی راه تو عوضی اومده باشی؟ نه با شما کار دارم. با من؟ فرمایش.
ازتون کمک میخوام. اومدم نظر رو ببینم. چی گفتی؟ نظر؟ همه شهر میدونن اون هر وقت خونش نیست کجاست. اون الان باز تو خونه تو باشه. ول کن بینم بابا، خونه من چیه که بتونم یکم قایم کنم. خب برو بگرد، برو دیگه. یادت باشه تو اون صندوقچه‌ام بگرد یا. میدونین خانم جون، اون تو خونه پدرش جاش امنه، اما اینجا گیرش میارن. اونی که دنبالشه گیرش میاره. ببین خانم. هی صاحبخونه، صاحبخونه، بگو ببینم کجاست. قدم امشب معلومه اینجا چه خبره؟ گفتم کجاست. کی کجاست؟ یه روبای خسته خونی. قدم بی قدم. کجا صاحبشی؟ نمیدونم از کی حرف میزنی. شناختی؟ نمیدونه. نه نمیدونه. با ما با